سلام، طاهری سفر هستم و با اخبار امروز پنجشنبه 8 اکتبر. دادگاه شهر دوشنبه یک سربازی وزارت دفاع تاجیکستان را در قتل همخدمتش پرویز دوستماتوف گناهکار دانست و او را به 9 سال زندان محکوم کرد. محاکمه فروخ بازاروف روزی 8 اکتبر صورت گرفت و دادرس گفت ثابت شد که فروخ بازاروف صبح 13 ایول بعد مناقشه خرد با پرویز دوستماتوف به قفس سینه او با کارد آشپزی زده سبب مرگش شده است. یوسف جان ترسونبایف یک سرباز دیگر را برای شرکت در این مناقشه به 3 سال زندان محکوم کردند. مفتشان میگویند پرویز دوستماتوف بنابر نرسیدن کمک سری وقتی طبی در قسم نظامی در منطقه کوهی صغیردشت جان داده است. مناقشه بین سربازان و بدرفتاری در صف نیروهای مسلح از ظاهرات منفی است که سالهای طولانی مقامات تاجیکستان نتوانستند آن را ریشه‌کن کنند. مقامات پایگاه نظامی روسیه در تاجیکستان جزئیات تشکیل گروه ضربه‌زنی هوایی و جایگیر کردن چرخبال‌های جنگی در دوشنبه را آشکار کردند. یاروسلاف راشوبکین سخنگوی پایگاه 201 روسیه در تاجیکستان روز 8 اکتبر به رادیو آزادی گفت در فرودگاه عینی در ناحیه رودکی چرخبال‌های جنگی و باربری نوع می 24 و می 8 جایگیر کرده می شوند. او درباره نقش گروه ضربه‌زنی هوایی گفت: کدام نقشه خاصی استفاده چرخبال‌ها در مرز وجود ندارد. وظیفه آنها اولا تعلیم جنگی واحدهای نظامی و از جمله تمرین‌های مشترک با نیروهای تاجیکستان، ثانیاً تعلیم امنیتی کاروان‌های نظامی و انتقال بیماران و مهمات نیروها است. هدف از ارسال چرخبال‌ها مساعدت به تامین امنیت و مستحکم کردن پاسبانی مرزی تاجیکستان و افغانستان بوده است که حالا جنگ‌های پراکنده در آن طرف مرز ادامه دارند. عین زمان وزارت دفاع تاجیکستان گزارش‌ها درباره به اختیار روسیه دادن فرودگاه نظامی عینی را رد کرد. یک روز بعد از گسترش عملیات هوایی روسیه در سوریه، ینس استولتنبرگ دبیر کل ناتو گفت با نظر داشت تحولات اخیر مشکلات احتمالی عملیات روسیه برای این پیمان را ارزیابی میکند. او گفت در صورت ضرورت ممکن است نیروهای ناتو به ترکیه به یک کشور عضو ناتو فرستاده شوند. روسیه آخر ماه سپتامبر بمباران موضع‌های آشوبگران در سوریه را شروع کرد و خشم ترکیه را برانگیخت که این کشور از بعضی گروه‌های مخالف بشار اسد رئیس جمهوری سوریه حمایت می‌کند. این زمان تحلیلگران می‌گویند مداخله روسیه در مناقشه سوریه می‌تواند سبب کم شدن نفوذ مسکو در بین کشورهای سنی مذهبی عربی شود. سویتلانا الکسیویچ داستان‌نویس و خبرنگار بلاروس امروز برنده جایزه ادبیات نوبل اعلان شد. در بیانیه رسمی در این باره که روز 8 اکتبر نشر کردند آمده است این جایزه معتبر را به سویتلانا الکسیویچ برای ایجاد پرآوا و جسارتش در زمان ما سزاوار دانستند. کتاب‌های او درباره زنان جنگاور، آسیب دیدگان چرنوبیل و سابقه‌داران جنگ افغانستان بهای بلند گرفتند. مقامات تاجیکستان میگویند برای نجات 67 جانور از خطر نابودی همه این جانورها را به کتابی سرخ شامل کردند. در کتاب نوی سرخ تاجیکستان که بار اول در زمان استقلالیت و بعد از 27 سال نشر شد، از جمله سنگ، پوشت، 2 نوع گربه، چند گوسفند و مار و حشرات مختلف وارد شدند. تنگ کردن مکان زیست جانوران، استفاده نادرست زمین و قاچاق سببی از بین رفتن تعدادی زیاد از جانوران شده است. امروز ما نتوانستیم در حالت امروزی که دو نمودی مثلا عالم حیوانات رو نگاه داریم. مثلا دو نمودی عالم حیوانات از جمله پلنگ تورانی و سوگوری میز برای عموما از طبیعت جمهوری تاجیکستان درکی نمانده است. بر اساس قانون شکار جانور و کندن رستنی هایی که شامل کتابی سرخ هستند جوابگری دارد. امروز تیم ملی فوتبال تاجیکستان با دسته قرغیزستان در دور انتخابی جام جهانی فوتبال 2018 در شهر بیشکک نیرو می‌آزماید. بازی ساعت 7 به وقت دوشنبه شروع می شود و آن را می توانید در وبسایت ازادی.org مستقیم تماشا کنید. و اخبار از این هم بیشتر در وبسایت رادیو آزادی، در صفحه های ما در فیسبوک، توییتر و یوتیوب و هم ضمیمه رادیو آزادی برای تلفن های همراه.